وقت بخیر بینندگان عزیز تلویزیون آزادی زن. یک شنبه دیگر از راه رسید و با برنامه دیگه ای از آزادی زن همراه شما و همگام شما خواهیم بود. در این برنامه سراغ رفقای من هما ارجمند و آذر ماجدی رفتم و در رابطه با تحولات منطقه گفتگوی رو خواهم داشت. امیدوارم که فرصت بکنید و ما رو همراهی کنید. من به رفقا هما ارجمند و آذر ماجدی روز بخیر میگم. روز شما هم خوش. روز شما هما ارجمند عزیز و تمام بینندگان عزیز خوش. هما ارجمند، حمله اسرائیل به ایران رو شاهد بودیم. روایت های متفاوتی هست و خب بخشنم عنوان میشه که این آغازی هست برای رام کردن حکومت اسلامی در منطقه. نظرتون رو خواستم در رابطه با این اتفاقات بپرسم. آره، همینطور که شما گفتین تمام رسانه‌های بستر اصلی هم روی این خم شدن. تا صبح ما نشسته بودیم ببینیم چه اخباری میرسه، تا اونجایی که از طریق رسانه‌ها و دولت اسرائیل و آمریکا اعلام شده این بوده که یه حمله هوایی بوده به 20 نقطه ایران که بیشتر غرب تهران و شرق تهران بوده و تمامشون هم انقدر دقیق بوده به گفته اونا که فقط به پادگان‌های بسیجی، نه سپاهی، نه نظامیای جمهوری اسلامی، فقط به پادگان‌های بسیجی اصابت کرده و فقط هم دو تا بسیجی رو یا سه تا بسیجی رو کشته، در همین حد. و این اخباری که توی ایران هم از به اصطلاح کسایی که در تماس هستیم همینقدر خبر از ایران پخش شده، از رسانه‌های خبری ایران پخش شده و از رسانه‌های خبری غرب پخش شده. ما گیریم که این فقط یه مانور بوده، گیریم شاید این واقعا یک مانور بوده، اینو تو دستور کار. اما به عنوان کسایی که یک هم میخوان عمیق‌تر برن و یک هم از این گفتار رسانه‌های خبری بیان بیرون و خودشون با اون چیزی که در جلوی چشمشون هر روزه در تلفن‌هاشون میبینن با اون مقایسه کنن و ببینن چی بوده، چون اونا اخبار صحیحه، بیان ببینن که واقعا قضیه چیه. یک، ما تا اونجایی که میدونیم نسل‌کشی ادامه داشته و هنوزم ادامه داره و کل غزه و کرانه باختری پاکسازی شده. این یک، این چیز داده شده است، کسی نیست که منکر این بشه. و نمیخوام بگم چقدر کشته شدن و چجوری ساختمون ها خراب شدن و چجوری بیا آبی و غذایی رو کشیدن، اینا بذاریم سر جان. میدونیم که پاکسازی شده. دوم، این جنگ بس داده شده، رسیده به لبنان و یمن و سوریه و الان ایران، اینم داده شده است. خسارتاش هم هر کسی میتونه با یک کن و کاوش به دست بیاره که چقدر کشته شدن، چقدر بی خانمان شدن، چقدر معلول شدن، چقدر زیر آوار موندن، اینا رو کامل میتونی به دست بیاره. سوم، این که هممون شاهد هستیم که آمریکا تمام نیروی نظامیش نتونسته ببره، اگه میتونست اونجا، ولی بلند شده در خاورمیانه مستقر کرده، نیروی نظامیش مستقر کرده، تسلیحات نظامیش مستقر کرده در خاورمیانه، حالا در یه پادگان دو پادگان مهم نیست، در خاورمیانه مستقر کرده، یعنی آماده جنگ. این داده هایی که ما میبینیم و قضیه اون طرف قضیه را ما میبینیم که خود روسیه هم خودشو جمع جور کرده، بلافاصله تشکیل جلسه سالانه شون رو دادن، خیلی زودتر تشکیل دادن و بلافاصله تصمیم گرفتن که با کره شمالی یه عده از نظامی ها رو اونجا ببرن، تسلیحات نظامی رو ببرن توی فرانسه مستقر کنن. نشون میده که نیروها آمادن، آماده کوچکترین جرقن. و اگر این اتفاق بیفته، من میدونی به اینجا باید برسیم که اگر این اتفاق میفته ایران، مردم ایران چه بلایی سرشون میاد،
جمهوری اسلامی ممکنه تضعیف بشه، ممکنه از بین بره، اون برای ما مهم نیست. مردم چه بلایی سر این مردم در ایران خواهد افتاد؟ به نظر من همون ایران هم یه قضیه دیگه میشه، یه لبنان دیگه میشه، کمی کمی یه یمن دیگه میشه، نه اصلا یه سوریه دیگه میشه. واقعیت امر اینه که واقعیت یه چیز دیگه ای رو نشون میده، گفتار رسانه‌های خبری یه چیز دیگه ای رو نشون میده. ما باید خودمون رو برای این واقعیت‌هایی که حی و حاضر مقابل چشممون هست آماده کنیم، و تنها راهی که میتونیم خودمون رو آماده کنیم که به این جنبش عدالت خواه انسان دوست جهانی بپیوندیم، تشکل پذیری و تشکل یابی رو در ایران تقویت کنیم، که در صورت، من میگم در صورت ولی احتمالش خیلی بالاست، که این یک جنگی باشه در خاورمیانه، ایران را هم مثل سوریه بکنن، و برای این کار باید آمادگی مطلق رو داشته باشیم. آمادگی مطلق یعنی چی؟ یعنی اینکه بتونیم از حالا پیش بینی کنیم که چجوری یاری رسانی کنیم به سایر انسانهایی که صدمه خوردن. اینو دارم میگم برای اینکه هیچ بمبی هر چقدر دقیق باشه نمیتونه فقط بیاد یک پادگانو بزنه و هیچ خسارت جانبی دیگه نداشته باشه. اینه که دلتونو خوش نکنین که فقط جمهوری اسلامی بسیجیش، نه حتی خودش، نه نظامیش، نه سپاه پاسدارش، بلکه پادگان بسیجیشو میزنه و اگه تلفاتی هم میده بسیجیه. چرا اینو میخوان بگن؟ یه سمپاتی میخوان بین مردم ایران به وجود بیارن نسبت به این جنگ، ولی واقعیت هم یه چیز دیگه ای رو در دستور کار ما قرار دادن. من میخوام به اینو روی این فقط تاکید کرده باشم. مرسی از سوالتون. ممنون هما. بریم سراغ آذر ماجدی. آذر ماجدی بر این اعتقاد بود که جنگ تو منطقه گسترش پیدا میکنه و امکانش هست که حتی به یک جنگ بسا سراسری تبدیل بشه. آذر ماجدی بعد از این الدرم بلدرمی که به اصطلاح اسرائیل میخوند برای آی میزنم، و بعد کلی هم اپوزیسیون ایران دل خوش کرده بودن این آقا میخواد بره آقا رو بزنه و اینا هم با موشک به اصطلاح دموکراسی ببرن به ایران، فکر نمی کنی که واقعا دارن منطقی عمل میکنن؟ میخوان یه نوعی به اصطلاح تمرکزشون توی جنگ تو همون منطقه خودشون باشه و بعد به حساب ایران برسن، یا واقعا یه هدفی هست که میخوان به حساب ایران رو به پاشو به جنگ بکشن؟ من فکر میکنم که خب میخوان یه نوعی ایران رو رام بکنن. این سیاست عمومی دولت‌های غرب به نظر من. منطق که شما بهش اشاره میکنید برای من خیلی سخته که منطقی تو کار نسل کش پیدا بکنه، منطقی تو کار ویرانگر پیدا کنم، منطقی تو کار بمبریز پیدا بکنم. الان وقتی شما نگاه میکنی در عرض این یک سال میزان بمبی که به سر غزه ریخته شده چندین برابر بمب‌هایی هست که تو هیروشیما ریختن. وقت جمعیت و وسعت هیروشیما رو مقایسه کنید با غزه، درنچه منطق نیست، یک سیاست قلدرمنشانه ای هست که به نظر من آمریکا، امپریالیسم آمریکا، تروریسم دولتی از بعد از جنگ سرد آغاز کرده. ما بارها تو همین برنامه راجبش صحبت کردیم، من بارها به بحث طلوع خونین نظم نوین جهانی اشاره کردم که کاملا متن سیاست های امپریالیسم آمریکا رو تو دوران پس از جنگ سرد بحث میکنه، تحلیل میکنه و باز میکنه. و از اون پس شما نگاه کنید، عراق 1991، بالکان اواسط دهه 90 و بمب تضعیف شده اتمی ریختن سر مردم تو بلگراد تو اروپا، بعد 2001 افغانستان، 2003 عراق، بین 2010 تا 2014 سوریه و لیبی، غزه مداومن 2005 رو داشتیم، 2000 رو داشتیم، 2014 رو داشتیم، 2018 رو داشتیم، 2019 رو داشتیم، الان 2023 یک سال. ساحل غربی هم که همینطور، الان بخش وسیع از ساحل غربی رو پاک کرده. عکسایی که
خود سربازای اسرائیلی میذارن توی سوشال میدیا که عکس گرفتن از اسرای فلسطینی که لختشون کردن، با زنجیر دستاشون از پشت بستن تو ساحل غربی غزه که هنوز دارن بمب میریزن. همین دیروز توی بیمارستانی که ریختن، من اسم بیمارستان متاسفانه یادم رفته، رئیس بیمارستان رو دستگیر کردن، با خود بردن. اون مثل یه صدای پیامی گذاشته بود، من امروز توی سوشال میدیا گوش میدادم، نه صداشو چون عربی حرف میزنه من نمیفهمیدم ترجمهشو، که داشت میگفت که این بیمارستان، متاسفانه اسمش یادم رفته، میگفت تمام همه مریضا اکسیژنشون رو قطع کردن، تمام دستگاه رو قطع کردن، بچه ها دارن میمیرن. میگفت یعنی صحنه ای که تصویر کرده بود از این بیمارستان تو شمال غزه. این جنگ هنوز ادامه داره. بحث پاکسازی کامل غزه و ساحل غربی، یعنی پاکسازی فلسطینی ها، مسئله ای که 75 سال پیش شروع شد. دو تا نکبه ما داشتیم که این یکی رو میگفتن، یه نکبه اسمش بود، این یکی رو همه گفتن نکبه دوم، که از نکبه اول هم وحشیانه تر بود. پاکسازی کامل فلسطینی ها. و بعد ببینید لبنان رو الان بیشتر از دو هفته است، همینطور بیروت رو هر شب داره بمباران میکنه و تانکاش هم اومده از جنوب لبنان تو داره پاک میکنه. نمیدونم چند میلیون آواره شدن، چقدر از مردم لبنان کشته شدن. تو یمن هر روز بمب میریزه، تو سوریه هر روز بمب میریزه، ایران الان چند بار این رو داشته. حالا ایران، ببینید ایران هر کشوری نیست، ایران حتی با سوریه و عراق و لیبی قابل مقایسه نیست. از نظر سوق الجیشی ایران کشور بسیار مهمیه، کشور بزرگتریه، قدرت اقتصادی و نظامیش بیشتره و سلاح هسته‌ای داره. اینها همه فاکتورهایی هست که باید در نظر گرفته بشه. در نتیجه نمیتونن همونطور که به سوریه حمله کردن به ایران حمله کنن. در این حال میتونه پشت پرده دارن با هم مذاکره میکنن. اینا هر کاری از دستشون برمیاد، هر دو طرف کثافتن، هر دو طرف جنایتکارن، هر دو طرف دزدن، هر دو طرف. در نتیجه ممکنم دارن با هم مذاکره. اگه مذاکرهشون به اینجا ختم بشه که اسرائیل دیگه حمله نکنه و آمریکا دست برداره، خب به نفع مردم ایران، ولی معلوم نیست، باید ببینیم چی میشه. الان همشون دارن میگن، اسرائیل داره میگه کاملا حساب شده بوده، فقط نظامی بوده و به تمام جاهایی که میخواستیم 22 جا خواستیم نظامی زدیم، نشون دادیم میتونیم بزنیم، قدرت نظامیمون رو دیدید، ایران باید دیگه ساکت بشه وگرنه ما دوباره هستیم. اینو من سخنرانی رئیس IDF رو شنیدم همین روز قبل از برنامه تیه. این از این. در نتیجه الان ببینید قضیه ایران کش پیدا کرده، لبنان و یمن و سوریه رو هر روز داره میزنه، ولی ایران به اون سادگی نیست. یه بار این زده، یه بار اون زده، بعد یه بار این نزده، بعد اون زده، دوباره این زده، بعد سه هفته صبر کردن. باید ببینیم که بالاخره وضعیت چطوری میشه. ایران یه مسئله دیگه هم هست، روسیه قبلا گفته اسرائیل و آمریکا که اگر به ایران حمله کنن روسیه هم داخل میشه، دخالت میکنه. میتونه این فقط یه دونه بلوف باشه، میتونه واقعی باشه، به خاطر اینکه فلحال از طریق اوکراین دارن میرن به سمت مرزهای روسیه. جنگ اوکراین همینه که چطوری بتونن روسیه رو به شکست بکشونن. هنوز بیشتر از دو سال این جنگ ادامه داره و همینطور دارن درون میزنن، بم میزنن. میشه الان بریکس انجام شده، حالا بعدا راجبش صحبت میکنیم، اینجا نمیخوام وارد اون بشم. توی اونجا چه صحبتایی کردن و چه تصمیماتی گرفتن، چه قرارهایی گذاشتن، اینها رو همه رو باید دید، مطالعه کرد، گوش گذاشت به دیوار، ببینیم چه اتفاقاتی میفته. ولی نمیشه حمله وحشیانه به ایران رو نفی کرد، امکانش زیاده به نظر من هم، و این جزء نقشه ویرانی کل منطقه است که آمریکا از سال 1990 داره دنبال میکنه، یکی پس از دیگری پیاده کرده، انجام داده. حالا اینکه این بار عقب بکشن چون به یه مذاکراتی میکنن و یه توافقاتی میرسن، یا فکر میکنن دیگه زیاده رویه، چون باور کنید حمله به ایران یعنی جنگ جهانی سوم. از اون ور روسیه و چین به اندازه کافی زنگ خطر گرفتن از ناتو، نمیشینن همینطوری نگاه کنن. بعد در نتیجه باید
هوشیار باشیم. من فقط اینو میگم، نمیخوایم کسی رو بترسونیم، نمیخوایم بی خودی ترس و حراس ایجاد کنیم، ولی نمیشه خوشخیال بود، نمیشه گفت انشالله گربه است. نه حمله نمیکنن، نه ایران رو نمیزنن، نه جمهوری اسلامی رو باش سازش میکنن. اینا کلام چیز نیست که ما همطوری تکرار کنیم. باید تو هر شرایطی رفت اوضاع رو دید و دید به کجا داره میره. روشن 100% هم هیچ وقت ما نمیتونیم مطمئن باشیم، چون از تمام محاسبات، همه مؤلفه ها، همه اتفاقاتی که پشت پرده میفته اطلاع نداریم، فقط حدس و گمانه و تحلیله. در چه خلاصه بکنم، این حمله هم ایران سعی کرده بگه فقط 3 نفر کشته شدن، 1 سرباز، 2 نظامی. این خبری که من شنیدم، رسانه ها هم که هما ارجمند بهش اشاره کرد. اسرائیل هم داره میگه من فقط نظامی زدم، میخوام ایران حواسش باشه. بریتانیا بلافاصله به ایران اومده گفته خب دیگه تو کاری نکن، تمومش کن. باید ببینیم که این مذاکرات و این محاسبات و این دیپلماتی بازی ها و این بازی ها، میدونید جلوی ما همش دارن بازی میکنن، نقش ایفا میکنن. ما هیچ وقت حقیقت رو از رسانه های بستر اصلی نمیشنویم. رسانه های بستر اصلی توی غرب همونقدر دروغ میگن و سانسورن که رسانه های جمهوری اسلامی هستن. در نتیجه نمیشه حقیقت رو دقیقا دید که چه هست. خب برم سراغ هما ارجمند. هما، مسئله اینه که بالاخره خب الان بر اساس گفته هایی که از ایران حتی شنیده میشه، یه نوعی به اساس دست به ماشه بودن و آرام کردن اوضاع است. این مسئله که بدبستانی داشته باشند چه تأثیری توی به اساس سرکوب وسیعی که به اساس توی الان لبنان رژیم اسرائیل در دستور گذاشته میتونه داشته باشه؟ آیا واقعا میتونن اون منطقه رو دبسا از نیروهای اسلامی پاک کنن؟ میدونیم، من برای اینکه به این سوال جواب بدم برمیگردم به اینکه اهداف واقعی این مسئله به چی بوده. چرا نسل‌کشی بعد از 75 سال به این درجه رسیده؟ چرا جنگ رو بس دادن به خاورمیانه؟ و چرا همونطوری که دوست عزیزمون آذر گفت احتمال بروز جنگ سوم هست؟ برای اینا رو باید پاسخ داد که خود مردم تصمیم بگیرن که کجای کار قرار گرفتن، نه اینکه کدوم معادله رو قبول کنن چون دست اونا نیست، ولی کجای کار واقع بشن و برای چی سازماندهی خودشون رو بدن. برای این کار به نظر من باید بدونیم که این یک بحران، فلسطین یک بحرانی بوده که این بحران روز به روز در خاورمیانه و بس داده شده. مسئله حل نشدن فلسطین باعث شده که این به صورت یه بحران برای سرمایه‌داری باشه. سوق جیشی اسرائیل هم باید نگاه کرد. قبلا اونقدر مهم نبود چون ایران رو مرکز به اصطلاح ژاندارم منطقه انتخاب کردن، ولی الان خیلی براشون مهمه چون ببینیم کجا واقع شده اسرائیل، دسترسیش به چیه؟ به ترانزیت های بین المللیه. برای همین هم که شده برای حل بحران، این بهترین بهانه بود که قضیه فلسطین رو کاملا پاکسازی کنن. منظور این نیست که همه رو کاملا بکشن، بلکه با کشتن همینجوری که معلومه 193 هزار تا 200 هزار تا از اونها، حالا بخشن زیر آوار و بخشن کشته شده و بخشن به خاطر بیماری مرده، اینا رو شما در نظر بگیرین که باعث میشه خیلی راحت بتونن که بقیه فلسطینا رو از اونجا کاملا بیرون کنن و کل فلسطین در اختیار اسرائیل قرار بگیره. این یه طرف قضیه است. و اما برای چی این جنگ بس داده میشه به خاورمیانه؟ صرفا برای اینکه قدرت قدر قدرتی آمریکا رو همه خاورمیانه بپذیرن که این قدر قدرته، و بپذیرن که دوباره یه نظم نوین جهانی رو که قرار بود از خیلی وقت پیش، از قبل از اینکه، از زمانی که به اصطلاح شوروی شکست خورد، این به وجود بیا، الان بهترین موقعیتی که براشون به وجود بیارن، مرزها رو تعیین کنن، بتونن دسترسی به معادن ارزان داشته باشن، به نفت ارزان، به گاز ارزان داشته باشن، از همه مهمتر بتونن دسترسی به نیروی کار ارزانه
خاورمیانه داشته باشن. از اون طرف هم کاملا در اختیار و کنترل آمریکا و غرب قرار بگیرن. برای این کار خب انواع اقسام راه حل‌ها رو برای خودشون تو نشست‌های مختلفی که دارن برای خودشون حلاجی کردن و به یه نتایجی رسیدن. نتیجهش اینه که این جنگ باید بحث داده بشه. در درجه اول میدونیم ایران مهمه و من صحبت از جنبش‌های درون ایران نمی‌کنم که واقعا چپ و رادیکال هستن. جنبش‌ها اینو به ما نشون دادن. من دارم صحبت از یک رژیم تا دندان مسلح سیاهی رو می‌کنم که اینا باید سر جاش بشونن. با سر جا نشوندن جمهوری اسلامی یا نابود کردنش، این اوصاف، این درهم برهمی و نمیدونم مدنیت تو ایران از بین رفتن تو هم با اون خواهد بود. چون اینجوری که نیست که اتمیک جمهوری اسلامی رو این مهرش رو بردارن بندازن دور. با برداشتن این جمهوری اسلامی با بمبی که از بالا داره میفته، معنیش اینه که مدنیت در ایران کاملا منهدم خواهد شد. و اگر مدنیت منهدم بشه با وجود این همه جریانات ارتجاعی که تو ایران به وجود آوردند و تقسیم بندی هایی که کردن بر حسب قومیت و ملیت و نژاد و رنگ پوست و زبان و مذهب و همه اینا، هر کدومشون میان برای خودشون یه لشکرکشی میکنن و ایران رو به سناریوهای سیاه نزدیکتر میکنن. یعنی به درجه میرسونن که رژیم چنجی هم دیگه براشون راه حل نخواهد بود. یک سناریوی کاملا سیاه در خود ایران به وجود میاد و در این حال اگر بتونن جلو اونو بگیرن، وحشتشون از همین سناریوی سیاست که تا حالا به نظر من یک کمکی خودداری کردن نیمدن و جنگ سریع به اصطلاح بس ندادن در ایران، دارن معادلات رو تجزیه میکنن، روش فکر میکنن، براش تصمیم گیری میکنن. آیا رژیم چنجی احتمالش هست؟ احتمالش هست. یعنی آیا مردم ایران رضایت به رژیم چنجی خواهند داد؟ همین حالا خودشون بر علیه جمهوری اسلامی طغیان خواهند کرد، اونو برخواهند انداخت که در اون صورت شرایط رو مساعد کنه برای رژیم چنجی؟ والا با جنگ رژیم چنجی صورت نخواهد گرفت. یک سناریوی مطلقاً سیاه، بلایی که سر مردم ایران و مدنیت توی ایران میاد اصلا غیر قابل تصوره. برای همین میبینی که با احتیاط هرچه تمامتر غرب داره به اصطلاح تلاش میکنه. این اون چیزیه که بایست پاسخ بدیم. حالا آیا جنبش های اسلامی در خاورمیانه از بین خواهند رفت؟ همینطور که گفتم جنبش های اسلامی زمانی از بین خواهند رفت که کلن خاورمیانه به اصطلاح به تلاطم افتاده باشه. تازه هم اونا هم با اسلحه، با جمعی دیگه از نیروهای ارتجاعی یه سازمان دیگه به نام دیگه ای را میندازن و ممکنه اسمش اسلامی نباشه، ولی اون چیزی نیست که مردم خاورمیانه میخوان، اون چیزی نیست که برایش آرزو میکنن، برای دنیای بهتر آرزو میکنن. این چیزی نیست که خودتو به این جناح ارتجاعی ببندی یا با اون جناح ارتجاعی ببندی. این کاملا بایستی توسط نیروهای داخلی ایران، نیروهایی که میگم جنبش های مترقی ایران، باید به اونا ما در جهت تشکل یابی و تشکل پذیری صحبت بکنیم که بیام به جنبش جهانی به پیوندن علیه جنگ. اگه به این جنبش جهانی علیه جنگ، علیه فلسطین، برای مردم فلسطین، چون اگه قضیه فلسطین رو ما بتونیم حل بکنیم، این جامعه انسان دوستی که میتونه این کارو بکنه، دولت ها نمی کنن. اگر بشه این اونقدر قوی بکنیم که بتونیم فلسطین رو از دست و چنگال این وحشی ها، باید بگم چون اونا به یه جوری تمدن خودشون رو تمدن متمدن میدونن، بتونیم نجات بدیم، در دفاع از مردم فلسطین بتونیم به این جنبش بپیوندیم، این شاید بتونه نیروی باشه، امیدی باشه که ما جلوی این بست جنگ در خاورمیانه و به خصوص ایران رو بگیریم. ممنون هما ارجمند. آذر مازدی، به این سوال من هم کوتاه جواب بدین. بالاخره خب
بخشی از اپوزیسیون ایرانی کلی امید بسته بودن به این ایلدرم گلدرم های اسرائیل. الان که اوضاع اینطوریه وضع اینا چی میشه؟ این اپوزیسیون الان شما بهش نگاه کنی یه اپوزیسیونی نیست که یک برنامه سیاسی داره، میخواد بیاد توی مثلا انتخابات شرکت کنه، بیاد یه برنامه رو پیاده کنه، حالا ببره به راست، حالا ببره به چپ. اینا یه مش مفخورن، این بالاییاشون یه مش مفخورن، بعضیشون سیاهی‌ان خیلی روشن، چه اونایی که از جمهوری اسلامی بودن به اصطلاح یه دوره اصلاح طلب حکومتی بودن بعد کشیدن بیرون، اونایی که چاقو کشی میکردن تو جمهوری اسلامی الان اومدن رفتن سراغ اینا، چه اینایی که با پسر شاه آوردن جلو و دورش میچرخن. اون ثابتی از اون روز اول که برای ساواک کار میکرد، برای سازمان سیا کار میکرد، الان هم جز آدمای بالای سازمان سیا. ببینید اینا یه همچین تیپایی هستن، اینا عین چلبی هستن. چلبی در عراق اگر به خاطر داشته باشی، چلبی چند سال رفت هی توی آمریکا به اصطلاح جز لابیای کسایی بود که گفت به عراق حمله کنن برای اینکه صدامو سرنگون کنن. آمریکا ازش استفاده میکرد برای تبلیغات کاری که خودش میخواست بکنه. آمریکا به خاطر چلبی نرفت حمله کنه، چلبی ابزار اینا بود و دیدید چی شد. حمله کردن، فکر کرد چلبی میشه رئیس جمهور، ببینید مملکت چی شد، بعد چرخید رفت شد با جمهوری اسلامی. اینا همین تیپان، پول مو میکشن، پول و قدرت، مثل مافیان. من اینا رو فقط برای اینکه بخوام اینا رو مثلا بزنم نمیگم، واقعا ماهیت کارشون مثل مافیاست، چون با سازمان سیا و موساد و اینا دارن کار میکنن. این واقعیت اپوزیسیون ناسیونال فاشیستی، اینها برای آمریکا کار میکنن، اگر پیش اومد خب میرن اونجا یه کاری میشن، پول بیشتری میخورن، قدرت رو میگیرن، اگر نشد همون وای میسن برای سازمان سیا تا موقع مرگ کار میکنن، پول و زندگی رفاهشون دارن. براشون مهم نیست سر مردم ایران چی میاد، سر ایران حتی چی میاد. ممنون آذر مازدی. بریم سراغ مطلب دیگر. هما ارجمند، اخیراً اجلاس بریکس در تاتارستان برگزار شد در شهر گازان. میتونیم بگیم که خب هدف از این اجلاس توی نوزا چه بود؟ برای هدفش باید دید که 36 کشور عضو این سازمان همین اخیراً 5-6 روز پیش جلسه داشتن طی 3 روز مختلف و از دید خودشون چجوری این بحران منطقه و بحران اقتصادی رو حل کنن. اصلا تأسیس بریکس در ابتدای امر برای این بود که چجوری بتونن از پس بحران‌های سرمایه‌داری که خودشون بخشی ازش بودند به اصطلاح خلاصی پیدا کنن یا حداقل کاهش بدن، این بحران‌های دوره‌ای رو کاهش بدن. و نشست امروزشون هم، یعنی 5-6 روز پیششون هم، برای همین قصد دوره هم جمع شدن که ببینن چجوری میتونن بحران خاورمیانه رو، بخش سیاسیش و بخش اقتصادیش به اصطلاح سیاسی و اقتصادیش رو چجوری میتونن حل و فصل کنن. برای همین به یه نتایجی رسیدن، قراره که دستورالعمل این که چی کار باید بکننش به زودی چاپ بشه که هنوز نشده. چند روزه که از اون نشستشون به اصطلاح گذشته ولی ما هنوز چیزی ندیدیم، در رسانه‌های خبری هم چیزی انعکاس پیدا نکرده. چیزی که الان مطرحه اینه که، و خیلی هم جنبه اساسی پیدا کرده، اینه که تمام معادلاتی رو که میخواستن، معاملاتی رو تجاری رو که میخواستن انجام بدن، میخوان از این به بعد با ارز داخلی خود کشور خودشون و از طریق بانک‌های داخلی خود کشورشون انجام بدن که این تا حالا از طریق به اصطلاح بانک‌های جهانی صورت میگرفته و به دلار آمریکا ارزیابی میشد و خرید و فروش صورت میگرفته، ولی الان تصمیم اساسی هست که در این خصوص زدن. ولی در مصاحباتی که با روسیه داشتن این بود که پوتین گفته که مثلا یکی از سوالاشو این بوده که آیا با به اصطلاح کره شمالی شما
قراره که همیاری و همکاری مختلف در اوضاع خاورمیانه بکنی، که خیلی راحت گفته که ما راجع به جنگ، هر تصمیم گیری که راجع به جنگ بخوایم بکنیم با هم میکنیم، یعنی با کره شمالی و روسیه میکنم، و البته گفته با مشورت با سایر کشورهایی که با ما همکاری میکنن. ولی فراموش نکنیم که توی همین بریکس مثلا هند هستش، که این هند حتی با غرب و حتی با اسرائیل معاملات خیلی گسترده‌ای داره، اینه که معاملات تجاری گسترده‌ای داره، اینه که خیلی واضح نمیتونستم بیان کنم که ما همه این کشورهای عضو بریکس رو هم درگیر این حل مسئله به اصطلاح خاورمیانه میکنیم. وقتی ازش میپرسن که آیا احترام میذاری یا تمام قوانین سازمان ملل رو تایید میکنی، خیلی راحت میگه این چیزیه که بایستی ما محترم بشمریم و مطمئن باشیم که کارشو داره به نفع احسن انجام میده. فراموش نکنیم که خود روسیه کشوریه که حق ویتو داره. فراموش نکنیم که خود همین آمریکا، علت اینکه این نسل‌کشی ادامه هنوز داره انجام میشه، در دادگاهی که برای به همین امر صورت گرفته بود نسل‌کشی، حق رأی ویتو داد. برای همین خیلی واضح نمیتونه بگه که این سازمان‌های بین‌المللی که به وجود اومدن، چون خودش هم یه پای امپریالیست دیگه، امپریالیست که داره برای سود بیشتر، نیروی کار ارزان بهتر، دستیابی به اونا داره داره تلاش میکنه. این اسمش مبارزه نیاریم، تلاش داره میکنه. برای همین بریکس از این دید مورد توجه همه قرار گرفته که از این پس قراره که تمام معادلات اقتصادی، تجاری، گازی، انرژی که داره از طریق به اصطلاح این نمایندگان کشورهای بریکس تایید کردن، از این پس به صورت ارز داخلی کشور خودشون و از طریق بانک‌های داخلی کشور خودشون این قراردادها بسته بشه. این چیزیه که تا کنون من متوجه شدم از این مسئله بریکس. ممنون هما عرجمند. آذر ماجدی، به نظر میاد که خب برگشتی به اون دوره قطب‌های مختلف و قطب شرق و غرب هم هست. الان بالاخره اروپا و آمریکا توی یک قطب و بریکس میخواد یک قطب دیگه ای رو در مقابل اونا تعریف بکنه. چه آینده ای رو میتونیم به این اجلاس ببینیم؟ دقیقا داره این قطبندی ها داره شکل میگیره، ولی وقتی نگاه کنید از جنگ سرد دنیا کلا خیلی راست تره. اون موقع شوروی تظاهر میکرد به اینکه یک کشور سوسیالیستیه، یک سرمایه‌داری دولتی بود و مثلا یه رفرم‌هایی رو مطرح میکرد. تو اروپای غربی جنبش کارگری بسیار قوی‌تر بود، جنبش کارگری، اتحادیه‌های کارگری و جنبش رادیکال کارگری بسیار قوی بود، احزاب چپ قوی‌تر بودن. تو دنیا جنبش هایی که علیه کلونیالیسم شکل گرفته بود، تمام جنبش های ناسیونالیستی بودن، ولی بعضی جاها ناسیونالیسم چپ بود، مثل ویتنام فرسن، تو کوبا به یه نوعی اون ربطی به مارکسیسم و سوسیالیسم نداشت کوبا، ولی ناسیونالیسم چپ بود و بعد اسم سوسیالیسم رو خودش گذاشت. ویتنام به همین شکل، مثلا کامبوج، تو خیلی جاها نگاه میکنید، مثلا تو اندونزی وقتی که آمریکا کودتا کرد 1,000,000 نفر رو کشت، بخش زیادشون فعالین جنبش کارگری بودن، فعالین جنبش چپ و کمونیستی بودن. اون موقع دنیا توش نیروی چپ و جنبش کارگری، حالا بگو جنبش رفرمیستی کارگری و جنبش ناسیونالیسم چپ، در این حال با جنبش های رادیکالتر مارکسیستی، حالا با خیلی چیز کوچیک‌تر، اینها تو دنیا دست قوی داشتن، نه بالا، دست قوی داشتن. الان که شما نگاه میکنید، فرضاً به همین خاورمیانه نگاه کنید، اون موقع تو خاورمیانه هنوز غیر از فلسطین که یه بخشش ویران شده بود، جای دیگه هنوز ویران نشده بود. عراق، سوریه، لیبی، همه اینا بودن. ناسیونالیسم عرب بسیار قوی بود تو دوره جنگ سرد. ناسیونالیسم رو ما میشناسیم.
ولی این ناسیونالیسم که میخواست فلسطین رو آزاد بکنه و میخواست که قدرت عرب رو تو منطقه گسترده کنه در مقابل امپریالیسم، کلونیالیسم، صهیونیسم، این یه جنبش پیشروتری بود از اون چیزی که ما الان توی منطقه شاهدش هستیم. فرضاً چه بهش اشکال جنبش اسلامی خودشونشون میده یا یک جنبش های بسیار ضعیف تیکه تیکه، جنبش کارگری ضعیف، تمام منطقه رو نابود کردن. در نتیجه اون این تفاوت متاسفانه وجود داره. الان تو این قطبندی الان ما دنیای ویران داریم، یک عالم گرسنه و برده و اینها داریم، به وضعیت بسیار اسفناک‌تر از اون چیزی که تو جنگ سرد داشتیم. سرمایه داری منطقش این هست که میخواد سود میره جلو. بعد مارکس خیلی قشنگ راجع به بحران‌ها حرف زده که چطوری سرمایه داری این جزء ذاتشه که هی خودشو متمرکز میکنه، بعد مسئله نرخ سود میرسه به یه بحرانی، این بحران رو فقط با جنگ میتونه حل کنه. یه وقتا بحران ها کوچیک‌تره، به یک شکل دیگه ای حل میشه، ولی همون دلیلی که جنگ جهانی اول رو به وجود آورد، جنگ جهانی دوم رو به وجود آورد، میتونه جنگ جهانی سوم رو هم به وجود بیاره، به خصوص وقتی ما نگاه میکنیم به تلاش و تحریک هر روزه‌ای که ناتو انجام داد برای اینکه جنگ اوکراین پایان پیدا نکنه، صلح نشه، قراردادهایی که بسته بودن رو همه رو زیر پا گذاشت. و الان تو خاورمیانه چطوری اسرائیل داره همه خاورمیانه رو با کمک ناتو ویران میکنه، با چین دارن بی خودی دعوا درست میکنن، همه اینا به انسان این رو میگه که اینا الان رسیدن به جایی که تنها راه حل بحرانشون رو یه جنگ جهانی دیگه میبینن. باید آذر ماجدی یک سوال کوتاهی هم اگه بتونی به اینم جواب بدی ممنون میشم. اخیراً ترکیه به پایگاه‌های پکاکا حمله کرد توی کردستان، هم توی سوریه، هم عراق، و به نظر میرسه توی این اوضاع و احوال نقشه‌ای برای کردستان هم هستش. خواستم نظرتون رو بپرسم. وقتی که قرار منطقه به هم بریزه، وقتی قرار ویران بشه، وقتی قرار سناریو سیاه تو منطقه گسترده بشه، روشنه ترکیه یه قدرت بسیار قویه، عضو ناتوست، از نظر نظامی قویه، از نظر اقتصادی قویه، یه کشور بزرگ مهم توی منطقه است که در این حال توی ناتوست. یعنی این معلومه ترکیه وارد ماجرا میشه. الان اردوغان 20 و چند ساله که ناسیونالیزم ترکو با اسلام قاطی کرده، یک معجون ارتجاعی فاشیستی درست کرده، داره تو ترکیه هم حکومت میکنه، دیکتاتوری خشن، سرکوب داره. مسئله کرد تو کردستان توی ترکیه ما میدونیم خطو خیلی خیلی عمیق‌تر و گسترده‌تر از فرضاً ایران یا عراق، حالا با سوریه فرق میکنه. پی‌کی‌کی از مدت‌ها اونجا بوده، اوجلان الان توی زندان ترکیه است. تمام اینها مسئله کرد هم یکی از اون مسائلی هست. ببینید بعد از اینکه امپراتوری عثمانی ها رو به هم ریختن، بریتانیا کارهای خیلی کثیفی کرد. مسئله کرد که این تیکه تیکه شدنش کار بریتانیا بود، تشکیل اسرائیل و بالفور، توافقنامه بالفور کار بریتانیا بود، درست کردن این شیخ نشین های هر کدوم یه دونه شاخ گذاشت و سرشون نشون کنار هم دیگه، همه نفت رو داد دستشون، کار بریتانیا بود. این الان ما داریم همینطور داریم تأثیر مسموم این نوع تقسیم بندی ها و این نوع توطئه هایی که بریتانیا کرد و بعد آمریکا به دنبالش رو داریم میبینیم. قطعا مسئله حمله به من فکر میکنم که اردوغان داره از این موقعیت استفاده میکنه. این که گفتن 3 تا PKK رفتن، بهشون هم گفتن سویساید بامر، این اونا که خودکشی میکنن، در حالی که خود پلیس بلافاصله هر ستاشون رو کشت، معلوم نشد واقعا چی بود، گفتن اینا از PKK هن. به نظر من اینا یه نقشه توطئه ای هست که اردوغان میخواد علم بکنه برای اینکه از این فرصت جنگ تو منطقه استفاده کنه، هم سوریه رو کردستانش رو داغون کنه و بگیره اشغال کنه. من فکر میکنم برنامه‌اش اینه که کردستان سوریه رو اشغال کنه و جنبش کردستان ترکیه رو هم سرکوب کنه.